این ملک آزاد در باور تو آزاد گردید از لشکر تو. احمد نشسته در سنگر تو، خدا یارش باد، خدا یارش باد. مرد آمدی و مردانه رفتی، شاخ جوانیت را شکستی. در رای دین در نجات مردم، نامت مبارک، نامت مبارک. نامت گرامی مسعود افغان، اما سعی تو مشهور دوران. نام تو ثبت است در دفتر جان، نامت مبارک، نامت مبارک. در هجرت تو دلها بزاری، آیین خوبت مردی و یاری. آرمان پاکت تا حشر جاری، نامت مبارک، نامت مبارک. چشم و چراغ افغان ستانی، مسعود افغان به طرز جانی. مسعود عالم در دو جهانی، نامت مبارک، نامت مبارک. این ملک آزاد در باور تو آزاد گردید از لشکر تو. احمد نشسته در سنگر تو، خدا یارش باد، خدا یارش باد. مرد آمدی و مردانه رفتی، شاخ جوانیت را شکستی. در رای دین در نجات مردم، نامت مبارک، نامت مبارک. نامت گرامی مسعود افغان، اما سعی تو مشهور دوران. نام تو ثبت است در دفتر جان، نامت مبارک،
نامت مبارک. در هجرت تو دلها بساری، آیین خوبت مردی و یاری، آرمان پاکت تا حشر جاری، نامت مبارک، نامت مبارک. چشم و چراغ افغان ستانی، مسعود افغان به طرز جانی، مسعود عالم در دو جهانی، نامت مبارک، نامت مبارک. این ملک آزاد در باور تو، آزاد گردید از لشکر تو، احمد نشسته در سنگر تو، خدایا. در رابطه با هفته شهید میخواستیم که برای 4 نکته بحث کنیم. یک، جایگاه هفته شهید در تقویم افغانستان. 2، یادبود و نحوه یادبود از شهدای افغانستان. 3، اهداف، آرمان و ارزش‌های شهدای افغانستان. و 4، تقویه و تداوم ارزش‌ها، آرمان‌ها و اهداف شهدای افغانستان. فلذا من از تمام دوستان، از جناب آقای کوشان و تمام بزرگای محترمی که زحمت کشیدن، جوانایی که زحمت کشیدن و این مجلس اداره کردن تشکری میکنم. خداوند تمام شما را اجر بده. من تازه یک کلمه نوی را به فکرش افتادیم که شاید بر اولین بار شما بشنویم و من نمیفهمم که در قاموس ما همچه کلمه وجود داره یا نداره، اما من میخوایم که نامش را بانم حبا طلق. حین حق باز باطل باز قاف حق. و شما الحمدلله مسلمان هستیم. واضح در قرآن شریف گفته شده که ولا تلبس الحق بالباطل و تکتم الحق و انتم تعلمون. شما حق را با باطل ملبس نکنید و حق را کتمان نکنید اگر میدونید. تعداد از اینا هم شهید شدن، داخل افغانستان رفتن. خداوند تمامشان را به رحمت بسازد. تشکر بسازد. با تشکر فراوان از جناب دکتر صاحب سرخال صاحب، یک جان سپاس. شما چقدر خوششانس بودین که فضیلت دیدار آمر صاحب داشتین و اونا از نزدیک شما دیده بودین و تمام خاطراتی که شما همراه ما امروز نمی‌ساختین خاطراتی بود که شما خودتان همراه از اونا داشتین و ما گفتین یک عالم سپاس. سلام و حرمت فراوان و همراهان گرامی و مهربانم و همچنان با اجازه استاد گرامی محترم سیقل که در سالهای اخیر معسلی یا دوران مکتب افتخار شاگردی شده داشتم، میخوایم کلمات را برای شما درباره مسعود کبیر بخوانش بدم. در رسای مسعود کبیر به نام خدا.
16 سال از شهادت مسعود اسطوره مقاومت افغانستان می‌گذرد. به خاطر شخصیت مصمم، بینش ملی‌گرایانه، جدیت در جهاد، شجاعت، استقامت، بینش سیاسی خارق‌العاده، وسیع و محبت بی‌پایان به سرزمین و مردمش شناخته شده بود. 16 سال از سفر مردی می‌گذرد که جای واحدخواهی‌اش را و غمگینی می‌توان در صحنه سیاست افغانستان امروز احساس کرد. 16 سال از شهادت مردی می‌گذرد که می‌گفت در افغانستان عزیز ما نزاع قومی و نژادی وجود ندارد. این سیاست کشورهای همسایه است که قوم را به قوم دیگر ارجحیت می‌دهد تا از این طریق نقشه‌های سیاسی خود را به پیش می‌برند. 16 سال از شهادت مردی می‌گذرد که می‌گفت من مزدور کسی نیستم و به نفع کسی نمی‌جنگم. من بر اساس فیصله ملت تصمیم می‌گیرم و من عضو از جمعیت و ملت مردم افغانستان هستم. مسعود کبیر، مردی که با امروز باز هم 16 سال از محو حضور آن مرد در صحنه سیاسی ما می‌گذرد که می‌گفت برای من تسلط مستقیم و غیر مستقیم یک بیان دارد. تلاش ایجادی پاکستان تسلط غیر مستقیم بر افغانستان است. مسعود کبیر مردی که با کمال متانت می‌گفت در حکومت آینده افغانستان من رئیس جمهور نخواهم بود. رئیس جمهور جوانی میباشد، مردی میباشد، شجاعی میباشد از بین تمام اقوام افغانستان و قصه خود مردم افغانستان. مردی که آرزوهایش را همیشه و چنین بیان میکرد: آرزو دارم که مردم کشورم بدون تعلقات قومی، مذهبی، زبانی و حزبی وحدت ملی و اتحاد خود را حفظ نمایند و در سایه آن تکیه بر دین مبین اسلام شاهد پیروزی و اطلاع کشور خود باشند. تعمق در رفتار و گفتار مسعود کبیر ثابت می‌سازد که استقرار، آزادی، اتحاد و شکوفایی افغانستان یکی از اهداف عمده آن ابرمرد تاریخ بود. چه هندوی بزرگ است که جای آن ابرمرد تاریخ، شیر پنشیر، شاهین قلعه‌های پامیر و رستم خراسان را کسی دیگری نمی‌تواند پر بسازد. با امید آن روزی که ما با تکیه بر اتحاد، اتفاق و صداقت افغانستانی داشته باشیم که در آن با برآورده نمودن آرزو و مرام شهدای خویش که داشتن یک کشور آزاد و مستقل، تأمین صلح سرتاسری، آرامش مردم رنجیده ما بوده، ما بتوانیم قرض خود را با خون آن شهدای خود ادا بسازیم. و در اخیر ربایی کوتاهی را که در وصف مسعود کبیر خودم سرودم، با وجودی که بسیار دور از رشته کاری من می باشد خدمت شما عرض می دارم. استاره شرق از خراسان بودی، تو شیر ژیان رستم دستان بودی. در قله آتشین خون در سنگر، تو مرد زمان خیش و انسان بودی. یاد تو هنوز در سخن باقی است، افکار تو در جهان من باقی است. مسعود بودی و شاد باد روحت، مردانگیت در انجمن باقی هست. با سپاس فراوان از همه. با هزار سپاس فراوان از دکتر صاحب نبیله رکزای پیمانی. غرور تاجکم اینجاست کلاه کج بسر دارد، غرور تاجکم اینجاست کلاه کج بسر دارد که آزادی و تاریخ هم در این وادی به بر دارد. در آن روز و شب محشر که دشمن بم میبارید، که سنگ و چوب و خاکم را همیشه در جگر دارد. گه شرقش زدی خنجر گه غربش چو لرزاندی، گه شرقش زدی خنجر گه غربش چو لرزاندی، که نامش شد شاه مسعود و پنشیر دیگر دارد. جناب جلال الله محترم ثالث میفرماید پس از تو کسی از تو عکس دارد، کسی هم قصه، کسی از تو مشروعیت می جوید، کسی الهام. اما من و ما
ماهیم در بحر افکار تو آینه هر کسی خودش را در تو می‌بیند. وقتی راست نمی‌نماییم نباید تو را بشکنیم و با قامت خود برابرت سازیم. و تو ای ایثارگر با نام تاریخ نمرده ای، تنها از این جهان ما رفته ای. یادت بخیر رهبر. در این بخش برنامه از جناب جلالت‌مآب عالی قدر محمد اشرف ایمانی، یکی از یاران و صاحب سیاسی قهرمان ملی کشور، که من قبل از اینکه امروز جناب ایمانی صاحب آشنا شوم و اولین مرتبه در تلفن امروزشان صحبت کردم، زمانی که با هم صحبت میکردم در تلفن به یاد شعر ابو حضرت یکی از اشعار است که حضرت یعقوب علیه السلام به یاد حضرت یوسف علیه السلام وقتی که امو بوی زور ما احساس میکردیم. آنقدر بحث‌های شیرین ما در تلفن امروزشان داشتم و یک وقت ساعتی که دیدیم ساعت 1 شب هستند و ما در حدود 2 ساعت در تلفن صحبت کرده بودیم با هم. و یکی از خاطرات بسیار کوچکشان کوتاهشان برای شما یادآور میشم. یکی از وقتا برای شهرداری کابل در زمانهای خیلی سابق میخواستند که شهردار جدید تعیین شود و از وطندارای پنجشیر ما جناب قانونی صاحب بزرگوار خداوند بخیر داشته باششان دیگه و جناب قربیک صاحب استیاره و 2 تن دیگر را به معرفی میگیرند. همین گونه هر کدام از یا افراد مختلف به معرفی میگیرند و در این موقع نوبت با آمور صاحب میرسند. با آمور صاحب میگن که خب تمام اینجا کاندید شما کی هستند؟ در حالی که آمور صاحب شهید 2 مرتبه با جناب ایمانی صاحب قبلا دیده بودند، در اینجا نام ایمانی صاحب رو باز با پیشنهاد میکنه که شهردار از طرف ما کاندید جناب ایمانی صاحب باشه، محمد اشرف ایمانی. اما بعد خود جناب ایمانی صاحب اصلا از این موضوع در جریان نمیباشن. وقتی که فردایش یا بر دفتر تشریف میبرند براشون پیام میرسه که شما شهردار کابل تعیین شدین، یا میگن که من اصلا در جریان نیستم، این چگونه اتفاق افتیده. میگن که شب گذشته از طرف آمور صاحب بزرگوار خودت باعث شهردار کابل کاندید شدی، نامزد شدی و کی بدونه که وقتی که آمور صاحب کسی را که تعیین بکنه و پیشنهاد یا نامزد داشته باشه و حرف از او یعنی در جایگاه رد قرار بگیرند. و حال از این بزرگوار که و همچنان اولین دیپلمات بعد از سقوط رژیم استبدادی طالبان به امریکا و سفیر جهانی صلح، رئیس صلح و توسعه افغانستان و از جمله کاندیدهای مطرح دوره بعدی ریاست جمهوری افغانستان هستند. از پیشان تقاضامندیم که در جایگاه تشریف بیارند. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم رب الشهداء والصادقین. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون. قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم ان اكرمكم عند الله اتقاكم. بزرگ محترم، مهمانای عزیز، خواهرها و برادرای هموطن دور از هموطن، بسیار خوشحال هستم که در مقابل شما قرار دارم و بسیار متاسف هستم که در حادثه ما مقابل هستیم که یک عضو بزرگ از تن ضعیف امروز خدا که دیروز تن قوی و داشتیم از دست دادیم. اما خوشبخت هستیم که ما امو احترام، امو شرافت، امو عزت و امو زحماتی که شهدای افغانستان در مجموع خاصتا قهرمان ملی ما شاه مسعود اونا این زحمات متقبل شدن، ما فراموش نکردیم. بسیار خوشحال هستم که هنوز ملت ما زنده هستند. خوشحال هستم که ملت ما ورزش‌هایشان و گذشته‌هایشان و تاریخشان ارج می‌گذارند. نمی‌دانم از سوگواری در مقابل امروز و شهدای امروز که ما برای یادش هستیم یا از مقام احمد شاه بزرگ یا احمد شاه مسعود یاد کنیم و یا اینکه خوش باشیم که ما شخصیتی داشتیم و بر روح روانش دعا میکنیم و شخصیتی داشتیم که شخصیت ما همگیر و جهانگیر بود. در حادثه‌ای که در دیمدن شد، اگرچه من در اینجا بودم،
با یک صحبت یا صدایی که با دوستایی که همکار ما هستم کردیم، در 24 ساعت ما بیشتر از 5 میلیون سیسی خون از سراسر افغانستان داشتیم. معلوم نبود که در جان هزاره خون پشتون است، خون تاجک است، خون ازبک است، حتی خون اهل هنود بود. همه دوستان بنان یک بار دیگر من از همه دوستا آرزو دارم که هیچ بار دیگر نگویم، خصوصا از برادرها یا هموطنها یا عزیزایی که از پنجشیر هستند که عامر صاحب شهید پنجشیر، اگر واقعا اونا حیات می داشتن خفه می شدن، چون اونا برای پنجشیر نی، برای افغانستان صحبت می کردن، اونا برای ملیت پس نباید چیزی که حجم بزرگ داره، چیزی که حجم وسیع داره، چیزی که قابل مقیاس و قیاس نیست از حجم بزرگش، چرا ما ایزا ما بکنیم او در یک اتاق کوچک به نام پنجشیر یا کابل یا وردک یا لغمان یا هرات او را جا بدیم؟ بنان خانه ما افغانستان، خانواده ما ملت افغانستان، قوم ما همه از هر ملتی که هستند در مجموع اهل افغانستان هستند. وزار گرامی، برادران، خواهران، our special guest Richard McKenzie, to friends that who doesn't speak Farsi, I appreciate your patience. Also participate in this event. Please give them a warm hands and welcome these friends. Mr. McKenzie, if you can have a seat for a few minutes, please. Thank you so much. بسیار معذرت میخوایم دوست عزیز که من کم انگلیسی صحبت میکنم به خاطر که البته من آماده نبودم، از لس آنجلس آمدیم، از راههای دور. افتخار بخش اینه که ما مقابل بزرگان مثل محترم آقای سایقل افتخارشان یک دست محکم بزنیم. آقای مونی که همچنین صحبت کردن، به افتخار میتونم بگویم که خانم‌ها باید است که تشویق شوند. دکتر نبیله نیکزای پیمانی، I'm very proud of you. زنده باشید. تشکر. دست محکم برای و از همه شما، تک تک شما جهان سپاس. اولتر از همه درود میفرستم برای پاک فرزند فرزانه کشورم، قهرمان ملی مسعود بزرگ. یک دست محکم بزنیم و افتخارات جهاد کرنوایی این مرد آزاده. و درود میفرستم برای شهیدای افغانستان از شمال تا جنوب، از شرق تا غرب. برادران، خواهران، در 11 سالی که من در رسانه‌های مختلف با بسیار کار فیصده که بسیار کوچک هستم، خجل هستم و مقابل ملت بزرگ افغانستان و مقابل او خواهران برادرانی که سینه خود از سفر ساختن و من همیشه گفتیم که من بسیار کار کوچک میکنم. من مثل یک دال فریاد از پیش کامرهای تلویزیون و میمان خانه هایم وطن هستم. ای کاش که من در جبهات مقاومت می بودم، در جبهات مبارزه می بودم، با او خواهر و برادران می تونستم که شانه و بازی می کشیدم. خب البته I would like to just express my feelings and my passion and compassion about Masood the Great, a legend, a leader, a school, a vision that I, as an African American, very young, I left my country. My father also was one of a freedom fighter. Before the war started, he was in Afghanistan. He was jailed by the communist regime and tortured. So when I arrived to America, all I knew about Masood from medias, to watch what was Masood about, to hear what he was talking about. So my brothers, my fellow friends, Mr. Richard McKenzie, of course, he is a well-known journalist that he spent a lot of time with Ahmad Masood, the greatest leader of Afghanistan. I just want to say thank you to Masood. You're the pride of Afghan land. You're the greatest hero of the battleground. The world knows you as a legendary tactician. The world knows you as a legendary tactician. You're the greatest hero in this whole nation. You fought Pakistan, Al-Qaeda and Taliban. You fought Pakistan, Al-Qaeda and Taliban. One man stands so strong. As you're not with us anymore, but you are still in our heart and our soul. Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Richard McKenzie. Please give a warm applause.
as I have been at most of these occasions over these years since we lost Masood. The fact is that it was 1985 when I first met an Afghan. That was 32 years ago, and it was in the refugee camps in Peshawar, Pakistan. It was my first visit to a refugee camp that I witnessed the external effects of the devastating war that was taking place in Afghanistan, and I'm very interested as a journalist, and I wanted to return. The memory of those places stuck with me even as I got back to the United States. خب تشکر. استاد گرامی عزیز اجازه بدین ما با آقای محترم مامود سیقل شخصیت برجسته کشور ما نماینده افغانستان عزیز در ملل متحد و همچون Mr. Richard McKenzie, a journalist, a well-knowing face doing the jihad and also knowing about Ahmad Shah Masood. I will have a few questions if you can be patient with me please. جناب آقای سیقل خوش آمدین در محفل هفته شهید. جان سپاس قدماتتون بالای چشمای ما، خصوصا جوانایی که این هفته شهید این محفل رو برگزار کردن. من نمایندگی از اونا از شما جان سپاس که تشریف آوردین، همکاری کردین. واقعا شخصیت‌های مثل شما باید از هر سال در هفته شهید تشریف بیارن و جوانان رو تشریف بکنن و شما بزرگوار هستین که ما بتونیم قدم‌های شما رو تعقیب کنیم. درباره شخصیت آقای مسعود صحبت‌ها زیاد شده. لطفاً اگر بتونیم بگوییم که وقتی که با احمد شاه مسعود اولین بار دیدار کردین چی احساس داره؟ اصلا شما چی حس کردین؟ اگر لطف کنین. خب ببینین، ما در طول سالهای جهاد و مقاومت مملکت خود دفاع میکردیم. چیز اولی که توجه می جلب کرد که در جایی که می آمدن همه حضورشان یک گرمی می بخشید، یک حرکت می آمد و وقتی که از اتاق می رسند شما فکر میکنید که اتاق خالی شد. همین یک چیز اولی من بودم به اصطلاح انگلیسی ها که my first impression که چطور با مردم بسیار گری خورده بود. وقتی که می رفتیم یک کودک آمد دفتن پیشوی موترش استاپ شد، دفتن، و اگر دریور جدی بریک نمیزد امکان داشت تفلک هم میزد. آموزش گفت که بچه که بیارین پیش شاوردن، گفته که چرا بچه ای کار کردی؟ گفت مادرم میگه که همیشه خودت اینجا تیر میشی که ما چای نمیخوری. گفت خواهی مادرت بگو که من که گشت آمدم من طرفای دیگر همین یک چای جور بکن و میگه که چای بخور. همین صحنه‌ها رو که آدم میدید، یک مردی رو میدید، یک شخصیتی رو میدید که با مردمش مانند اینمی قانون بافت خورده. امسال سال 16 است. من فکر میکنم که 10 قرندگان تیر شد یادش دین هست. سوال یعنی چطور احمد شاه مسعود در سر زبان ها افتاد، نه تنها در اجتماع افغانستان بلکه در اجتماع خارج، چی سبب شد؟ یعنی احمد شاه مسعود با مو استعدادی که داشت، شخصیتی که داشت و همچنین یک چیزی که امروز جهانیان سرشان افتخار میکنن که شما تا شاید آگاه باشین که در کمبودیا اگر اشتباه نکنم برای من کلیپ روان کردن که در مکتب درباره قهرمان ملی اینا در درس میدن از سنهای بسیار پایین. یعنی مثلا ما ایست که زبیرو خان بوده، مثلا بسیار قماندانای دیگه بوده، چطور تنها احمد شاه مسعود از بین قماندانای جهادی رشد میکنه و احمد شاه مسعود امروز یک لیدر، یک ویژنی که من بیشتر گفتم امروز در قلب و از اندیشه صدها هزار هموطن ما و همچنین خارجی های ما میشناسم که حتی ایرانی هم زبانهای ایرانی ما و خارجی های دیگه که اشک میریزن وقتی که اسم مسعود کبیر میگیرن. فکر میکنم 3 کلمه است که زندگی مسعود زیادتر به او گری خورده. یک، ایمان به خدا فوق العاده. یک تعدادی از دیدگاه خود کوشش میکنن که توجیه کنن، اما ایمان به خدای مسعود چیزی است که هیچ کسی ندیده گرفته. یک اعتماد فوق، یک ایمان فوق العاده که شما گفته‌هایش دیده باشین میگفتن که خدا بخواهد، خدا بخواهد. گرچه گفته عامیانه مردم ماست، اما
مسعود واقعا به این مسئله ایمان داشت، با خدا، با موجودیت خدا و همین که پشت سر خلقت زمین و کائنات یک قدرت نیرومندی است. نقطه دوم آزادی. آنقدر آزادی که امروز یک اندازه وزنش زیادتر شده، یعنی کسایی که در اطراف مسعود بودن آنقدر از این مستفید شدن که بسیار سرشار هستند از روحیه آزادی. و از امون خاطر است دمی شوروز آقای یوسف جان نثار که از دوستای نزدیک بودن و اکثر بیانات آمر صحبتن کردن، یک کلیپ نوش بیرون کشیدن که میگه که یعنی ما درست است که با کمک جهان نیاز داریم، درست است که ما را ایران کمک میکنن، درست است که ما را کشورهای آسیای میانه کمک میکنن یا هند یا برکس کمک میکنن، اما هیچ کسی نمیتونه که ما را دیکته کنه که چی کنیم ما چی نکنیم. این کار خود ماست. اینمی رویه امروز پیش نماینده شما در ملل متحد است. ما با جامعه جهانی سر و کار داریم، صحبت میکنیم، داریم داریم، اما به محضی که بفهمیم که کسی ما را دیکته میکنه که تو چی کو و چی نکو، باید میگیم که افغانستان مال مردم افغانستان است و سرنوشت مردم افغانستان است. خود مردم سرنوشت ما را خود مردم افغانستان داریم. مسئله نکته سوم آبادی، ایمان به خدا، آزادی و آبادی. همین سه مسئله باز هم میگم که ایمان به خدا، آزادی و آبادی افغانستان. تشکر جان. Mr. Mackenzie, when you first met Ahmad Masood, I would like to know, describe Masood in one word. You know, and also if you would, I hear a lot about comparing Masood with the different leaders like Nelson Mandela, Gandhi, Ernesto. What's the difference? What you seen on Masood? Because you're from West, 1,000 miles away. Many thousands of miles away. I should tell you that I first met Masood was in a little tiny village. It wasn't even a village. It was like 3 houses that were settled together in a side little river off the Kochka River. And it was before the Jang of Karananimjong. The troops were preparing for the Battle of Karananimjong when I first met Masood. And I was sitting in a house, a little hut, a stone hut, and there were 2 or 3 of us in the room. And I had been traveling for a couple of weeks and had been sick and had had various troubles, so I wasn't the happiest camper. And sitting in there, and all of a sudden, I had been talking earlier in the day with Dr. Hussein, who was one of Masood's commanders at that time. And the next thing, Dr. Hussein walked in with this other man, but I could tell immediately that this was not just an average mujahid who was walking with him. He struck me as very elegant, he was very charismatic, and certainly sure of himself. And if there was one word, I would say a leader, and all the good things that are embodied in the best leaders. And there were, over the years, that was 1987 when I first met him, and I last saw him in 1996. Was the last time I saw him, so it was over about a decade that I got to know him. Thank you. My second question, I know we don't have enough time, I'm sorry, but during the Cold War, in Masood, who played
as Wall Street Journal called, and also a lot of different analyses that they said that mentioned him, that he was the winner of the Cold War. One. Second, the resistance was the most difficult time that the Afghan nation, Afghanistan faced. That although Masood, one man, staying against 100 Taliban, Al-Qaeda, Arab and Chechens, and Pakistani ISI with their well-trained generals, I would say 23,000 if I'm not mistaken. One man from Valley of Panjshir started the resistance. And during the resistance that, of course, after Masood's assassination, with assistance of United States, what role Masood play in this war, in the resistance, that is Afghanistan now free? Is this a lot of people, with all respect, says, well, if there was no America involved, then Afghanistan would be captured and would have been the second state of Pakistan. What I'm trying to say is Masood played a big role in the resistance time with a sense of America? What's the difference? And if you can please describe, because you're an American, you know about Masood and you know about the truth. Does that make sense? Because in the West we exaggerate a lot. Please. Thank you. I think some terrible, terrible mistakes were made by the United States during the jihad years. They saw the Afghan war against us, but the problem was they saw it far too simply. They thought that they could really just turn over the management of it as such to Pakistan, and that was the dreadful mistake. Putting so much power and influence in the hands of the Pakistanis, and so much money too, I might add. But then, there was always Masood in the north doing it in his way and much more successfully than the Pakistani-led forces in the east or the south. And I asked Masood about this type of thing, and his answer was that he didn't want, that he could not give influence to Pakistan. He said any resistance group that has ever ceded control to an outside force has been destined to fail. And he listed them off, the Kurds, and he went on down a long list of resistance groups that had not succeeded because they had given power to an outside source. And of course, as we all know, the reason that Pakistan didn't like him is because they couldn't control him. And that was the essence of one of the main problems. If things had been done more equitably, and if the American assistance to the resistance had been handed out more evenly and helped the North, I don't think we would have ever seen 9/11. Right. And the jihad would have been over, and Afghanistan would have been free with its own government. We never would have gone through the chaos that made Afghanistan a breeding ground for terrorism, which it became during the Civil War period. Thank you so much, Mr. McKenzie. I appreciate it. آقای سیقل. Ladies and gentlemen, دوست از یک چک بسیار محکم به شخصیت. با تشکرات فراوان از آقای جاوید پیمان صاحب و از جناب سیقل صاحب. And thank you so much, Mr. McKenzie, for all your feedback and for the wonderful opinion and talks. We truly appreciate your time, your generosity that you spent in Afghanistan, and then all the experiences that you shared with all of us. Thank you so much.
سلام و صد سلام، سلام و هزارها سلام به ملت غیور و قهرمان افغانستان. عزیزان و برادران، خواهران گرانقدر، تشریف فرمایی شما را در این هفته شهید خیر مقدم میگیم. به افتخار پر افتخارترین اول مرد تاریخ، بزرگ مرد افغانستان، احمد شاه مسعود، شهید گلگون کفن افغانستان، یک کف محکم بزنید. با اظهار سپاس از برادر عزیز ما، دلم این روزها دلتنگ آدم هاست فرمانده، شهادت خونبهای عشق در اینجاست فرمانده. من از آوارگی های خودم چیزی نمیدانم، ولی هر سو سخن از درد و داغ ماست فرمانده. دیگر تابم نمانده این گلو از بغض بهتر کرد، چرا این قرعه مردن به نام ماست فرمانده. برایم پرسش گنگ این داستان درد، تبارم از چی خار چشم این دنیاست فرمانده. تو می گفتی که دنیا می شود درست، اما چه خنجرها که نامردانه سهم ماست فرمانده. و در این بخش محفل ما خانم مارسیلا گراده، خانم ارجنتاینی که یک کتاب نوشتن در وصف عمر صاحب شهید. جناب سیقل صاحب بزرگوار با شاید آشنایی داشته باشند و همچنان کتابشان شاید مطالعه کرده باشند و کتابشان خانم مارسیلا گراد در حقیقت عمر صاحب شهید تا فعلا از نزدیک در زمان حیاتشان از نزدیک ملاقات نکردند، اما وقتی که ویدیوهای عمر صاحب شهید دیده و تحقیقاتی که روی ابرمرد خدا انجام داده، سراسر عاشق و فریخته مسعود بزرگ شده. دیگه یک کتاب نوشتند و کتابشان با 5 زبان، با زبان فرانسوی و انگلیسی و اسپانیایی و در حدود 5 زبان است و فعلا برای ورژن فارسی و پشتوش کار دارن و ما جاوید جان پیمانی وارد در لاین تلفن قرار میدن و حرفای دارن و میریم به سوی صحبت‌های از آنها. Please explain and also express your feeling and your passion and compassion about him, please. Javid, the sound is okay? Yes, you're good. So we don't have problems with the sound, so everybody can hear, okay? Yes. Okay, my name is Marcela Grab. Hello to everybody. I don't see you, but I can feel you. Yeah. Thank you. It is a great honor for me to say a few words to my Afghan family in Beijing. And to pay, it makes me emotional, and to pay my respect to an extraordinary man, a beacon of light, and a great friend of humanity, Ahmad Masood. My words will never be enough to honor this great Afghan leader, who comes from an exquisite millenary culture of honor, courage, poetry, and spirituality. I remember Masood, and I see him as a man of the millennium, who is growing with time in our hearts and in the hearts of all those who discover him and feel his presence. I remember Masood as a symbol of love, unity, justice, and tolerance, and a man of great integrity. I believe there is no other leader in recent history, and perhaps all history, with the qualities of a Masood, even though he was in the most desperate and excruciating war. And I think the source of those qualities is his profound spirituality. Be in the world, but not of the world, said the great Persian poet Rumi. And Masood lived like that. He was always transcending the mundane world we live in and inspiring his companions to do the same. Because of Masood's greatness, he is and will always be not only a leader for Afghanistan, but also for all humanity. Since the moment I saw Masood in a French video,
I knew in my heart that I had to help to preserve his memory. In order to do so, I want you to know that I collected more than 500 stories about Masood that have been published in English, Spanish, Turkish, and Japanese. There is a translation into Italian, and we're looking for a publisher in Italy. And most importantly for me, is that the book is being translated into Dari, and God willing, will soon be in every library of Afghanistan for the new generations, so they have the opportunity to feel Masood in their hearts. And after Dari, I would like the book to be translated into Pashto, because that's what Masood would have wanted. In any way possible, Masood's memory, forever and ever. A few more words I want to say. To the great man we remember tonight, I say, I will always remember you, Masood, in a garden of roses, reading Persian poetry. And to the Afghans, as one Iranian student said before, once we were like you, once more, God willing, we will be like you again. Thank you. Aziz, ladies and gentlemen, one more time, please give a warm hands. For an amazing human being, amazing woman that from far from Afghanistan, from Argentina. I do appreciate all your efforts, your hard work for a man that was in our heart and our soul forever. Marcella, thank you so much. Merci. We do appreciate it. Yes, thank God. No, don't thank me. Thank God. Okay. Allah bless you and God bless you and Khuda Jan bless you. Thank you very much. تشکر. Okay. حضار نهایت گرامی، میهمانان القدر، سلام و احترامات صمیمانه خدمت فرد شما تقدیم می‌کنم. امیدوارم با صحت و سلامت باشید و سپاس میکنم این جوانای عزیز که امروز این پروگرام بسیار مقبول و پروگرام بسیار خجسته را ترتیب دادن. البته ناگفته نباید گذاشت که در 15 سال گذشته آقای محمد قوی کوشان با تمام کفایت و اهلیت و دانشی که دارن با 15 سال گذشته این محفل با دیگر دوستا به شکل بسیار خوبش اونا هم دایر کرده بودن و ما از اونا هم ابراز امتنان و سپاس داریم. اجازه حضار محترم جناب جلال مآب سیقل صاحب، نماینده دائمی افغانستان در سازمان ملل متحد، مهمانان خارجی ما جناب و همچنین همکاران عزیزم از سفارت افغانستان، جناب آقای حبیبی. نجوا جان روی خط دارم. نجوا جان چند لحظه با ما هستن، صحبت میکنن. اینک شما و نجوا جان هنرمند محبوب دلهان. نجوا جان عزیز روی خط هستین، بفرمایید. نجوا جان عزیز، اول برای خودت سلام دوام به تمام هموطنان نازنین ما که اینجا تشریف دارن که متاسفانه من بین شما نیستم. سلامای خدا براتون تقدیم میکنم و از خداوند برای تک تک شما نازنینان صحتمندی و سلامتی آرزو میکنم. امروز قسمه که همگی ما شما میفهمیم سال روز احمد شاه مسعود است. چنانچه از نامش پیدا است، مسعود هستند، جاودان هستند و ماندگار هستند. ما فقط میخوایم که یک چند کلمه بسیار کوتاه راجع به خبربتر راجع به خود شخصیت احمد شاه مسعود نی، بلکه راجع به تمام شهدای راه آزادی کشور ما بگویم. خودم میخوایم که یک درود بفرستم
و روح پاک شهید احمد شاه مسعود و تمام شهدای میهن روحشان را شاد میخوایم از خداوند و راهشان را مستحکمتر میخوایم و آرزو دارم که بیرق را که اونا با دستهای خونالود قلبهای شکسته اما عزم بسیار قوی برافراشته نگاه کردن تا آخرین لحظه حیاتشان ما بتانیم و همسال ما بتانند که این بیرق زیبای افغانستان نام بالای افغانستان برافراشته نگاه کنیم تا باشه با این عمل خود روح از شهید پاک خوشنود نگاه کنیم و تا باشه که روح هزاران شهید میهن خودن با شما خوشنود نگاه کنیم. این یگانه آرزوی من هست و آرزوی شهید احمد شاه مسعود همین بوده. چنانچه از تمام ما خبر خوشبخت نبودیم که بتانم از نزدیک و یا زمینه مساعد نبوده یا سن سال تقاضا نمی‌کرده که من بتانم یک روز افتخار شناسایی امرایشان داشته باشم و ما قهرمان هست که در قلبان معرفی کردن از احمد شاه مسعود کار ساده نیست که بتانم من خودم لیاقت از او داشته باشم که من بتانم معرفیش کنم. چرا احمد شاه مسعود کسی هست که خودش دانسته به قلب هزارها امواتن و قلب هزارها انسان دنیا جای داشته باشه و نام خود در تاریخ دنیا و در تاریخ افغانستان حق کنه. جای نیست که ما بتانیم راجع به حرف بزنیم. چرا هر قدری که راجع به احمد شاه مسعود، راجع به اعمالش، راجع به کردارش، راجع به مبارزاتش بر از او کشور کم است، هنوزم کم است. نمیخوایم که وقت گرانبهای هموطنان عزیز خود بگیرم، فقط همه میگم که خداوند روحش را شاد داشته باشه و تمام آرزوهایی که داشتند یک روز برآورده شود و ما بتانیم که بدون هیچ گونه تعصب مذهبی، لسانی، منطقوی دست به داده و او افغانستان زیبای خودت و افغانستان مریض و ویران خودت دوباره استارت کنیم. این یگانه آرزوی من هست و عیسی یک دختر از سرزمین آرزوی من هست و برای برآورده کردن از این خوف به آخرین قدر خود خودم برش حاضر هستم. جاوید جان ممنون شما نجوى جان عزیز از اینکه وقت بسیار کوتاه بود. واقعا با بزرگی استاد و افتخار شما چک کردن. بر من یک اجازه اگر بتید فقط شاید 2 دقیقه تانو بگیرم و یک درودی که از یک شاعر بسیار خوب میهن ما، شاعر معاصر از محترم مسعود زراب است. بسیار شعر زیبا هست و میفهمم که این تمام آرزوهای شهید احمد شاه مسعود و تمام شهدای دیگه افغانستان است و این صدای از اونا هست که من میخواید بسیار قسمت کوتاه شود و دکلمه بگیرم. بفرمایید. عنوان این شعر از آزادی. وطن بر دشمنت گفتم که با آتش مکن بازی، چون آتش سوختن دارد مکن بازی که می بازی. نمیدانی مگر دشمن که مشت واحد از افغان و شهرت دارد این ملت و جانبازی و تنبازی. و آزادی تو را میهن امان الله
میکنم.